سلام دوستان، من شایان هستم و اینجا کانال NDE ایران. امروز در خدمت تجربه‌گر محترم خانم الهام محبتی هستیم. خانم محبتی تجربه خروج از بدن خودشون رو دارن که ازشون میخوایم به صورت کامل برامون توضیح بدن آنچه که براشون اتفاق افتاده. خانم محبتی، ما در خدمت شما هستیم. سلام، خسته نباشید آقای شایان. سلام میکنم خدمت بینندگانتون. خوشحالم که در خدمت شما و بینندگان عزیزتون هستم. من محبتی هستم. قبل از تجربم میخواستم چیزی رو بگم که مثلا از گذشته، از زمان خیلی من بچه بودم، کودکی، خوابایی رو میدیدم که تعبیر میشد. هر اتفاقی میخواست بیفته، هر بیماری، هر مشکلی که قرار بود پیش بیاد، من از قبل خوابش رو میدیدم. به طور مثال یک سری من یک گردنبندی داشتم که یه مجلسی رفته بودیم، تو مجلس اینو من گم کرده بودم. شب اومده بودم و متوجه نشدم که گم شده. من تو خواب دیدم اینو که گردنبندم گم شده. همون لحظه که از خواب بیدار شدم اونجا متوجه شدم همه اتفاقاتی که قراره بیفته من از قبلش خواب میبینم، بعد تعبیر میشه. این داستان تجربه منم تقریبا مهر ماه امسال بود این اتفاق افتاد. من کلا از قبل خیلی این تجربه ها رو نگاه میکردم، پیگیر بودم، ولی خب هر کسی هر چقدر اعتقاد داشته باشه یه مقدار شک و شبهه و اینا داره. از نظر روحی یک تایمی رو خیلی به هم ریخته بودم، واقعا جوری که من همش آرزوی مرگ میکردم، همش به خدا میگفتم لابا تو منو دوست نداری که تو هم نمیخوای منو ببری پیش خودت. در این حد حال روحیم به هم ریخته بود. و اینکه از قبل چون از مرگ نمیترسیدم کلا آرزوی مرگ رو داشتم. یک شب تو همین شرایط روحی که بودم، نمیدونم حدود ساعت 12:01 بود، خوابیدم. بعد اینکه خوابیدم، حالا همون لحظه یا گذشته یه تایمی رو نمیدونم، فکر میکنم هلوش ساعت 2 شب بود، اون شب 9 مهر ماه امسال. من خوابیده بودم، یک لحظه احساس کردم که از رو تختم دارم میام پایین. از رو تختم بلند شدم، اومدم پایین، اومدم تا وسط آشپزخونه. اینو من اولش که اومدم متوجه نشدم که مثلا من حالت طبیعی نیست دارم میام، انگار که مثلا تو حالت بیداری داشتم حرکت میکردم. وقتی رسیدم وسط آشپزخونه یه لحظه احساس کردم من رو هوام، من جسم ندارم، رو هوا دارم میرم. همین لحظه‌ای که من اینو احساس کردم انگار یک ترسی افتاد تو وجودم. سریع با این ترس برگشتم تو جسمم. بعد چون که ترسیده بودم چشمام باز شد، سقف اتاقم رو که دیدم، به خاطر ترسم داشتم سعی میکردم نخوابم دیگه، همش تلاش داشتم که چشام بسته نشه، ولی به دلیل این خروج روح بدنم به شدت سنگین شده بود، انقدر کرخت بود که اصلا هر کاری کردم من خواب نرم نشد. همون لحظه دوباره چشمام بسته شد. به محض اینکه چشمام بسته شد من به پشت خوابیده بودم رو تختم. بعد وقتی که نمیدونم، حالا من چشمام بسته شد ولی بازم داشتم با چشم سر میدیدم، دید من تو چشمام بود. داشتم نگاه میکردم، یک دردی از گردنم، رگ پشت گردن، نمیدونم نخواه، نمیدونم همون رگ پشت گردن همه، از اون قسمت خیلی درد شدیدی داشت. با همین درد از تو بدنم اومد بیرون روحم، جوری که من به پشت دراز کشیده بودم، روح من حالت نشسته در اومد از داخل بدنم. این حالت نشسته که در اومد من داشتم اینو با چشم سر میدیدم. روحم حالت دقیقا جسم من تا اندازه جسم من بود، سرش رو دیدم، بدنم رو دیدم، ولی دست و پا ندیدم، دست ندیدم، ولی حالت از پشت مثلا این دایره سر و پشتم و اینا رو بود، اینو داشتم میدیدم. حالت مه تقریبا، نمیدونم بخار مه، همچین حالتی، نه رنگ خاکستری دودی، حالت
سفید بود ولی شفافم بود، هم سفید بود هم شفاف بود. به حالت نشسته که در اومد، من دید من از جسمم رفت داخل روحم. یعنی اینی که من الان میگم در حد 2-3 دقیقه صحبت کردم، اونجا در حد شاید چند ثانیه بود آقا شایان. یعنی بگم در حد شاید 2-3 ثانیه که من داشتم با چشم سرم میدیدم روحو، به سرعت وارد دیدم وارد روحم شد. بعد اونجا من متوجه بودم، آگاهی اینو داشتم که الان روحم از تنم خارج شده. سری جلوترش هم اون شب که اون اتفاق افتاد متوجه نشدم چطور روحم خارج شده، ولی چون اینجا روحم رو دیدم، از قبلم اطلاعات داشتم، انگار اونجا آگاهی اینو داشتم که روح من از تنم خارج شد. بعد چون قبلش ترسیدم، این سری انگار با خودت صحبت کنی، گفتم نترس، این همه میگن چیزای اینجوری دیدیم، تو هم برو ببین، مثلا برو پسرتو ببین. اون موقع اوایل مهر هنوز هوا اونقدر سرد نبود، پسر من تو پذیرایی خوابیده بود. بعد این دقیقا حالتی که خوابیده بود، پتویی که کنارش گذاشته بود و رو خودش ننداخته بود، دقیقا کنارش بود. من این لحظه که گفتم برم ببینم تو پذیرایی پسرمو، بدون هیچ چیزی، نه اینکه مثل سری قبل حرکت کردم از اتاق، این سری نه، مستقیما کنار پسرم رفتم. به محض اینکه فکر کردم کنار پسرم بودم، داشتم پسرم رو نگاه میکردم، حالتی که خوابیده بود که مثلا سرش از رو بالش کنار افتاده بود، اینا رو قشنگ همون حالتی دیدمش. بعد همسرم تو اتاق بغلی خوابیده بود، در اتاقم بسته بود کامل. بعد من دوباره پسرمو که دیدم، با خودم گفتم برم همسرمم ببینم مثلا تو اتاقه، چون میگم آگاهی اینو داشتم که الان تو جسمم نیستم، از رو کنجکاوی داشتم به این چیزا فکر میکردم. به محض اینکه من دوباره فکر کردم که برم اتاق بغلی همسرمم ببینم، همین فکر رو کردم، دوباره تو اتاق بغل دستی من بودم، داشتم همسرم رو نگاه میکردم، حالتی که خوابیده بودن و دقیقا همون بالشتی که زیر سرشون بود، همه اونا رو داشتم میدیدم. بعد اومدم تو اتاق، چون مثلا دیدم که نه واقعا این اتفاق افتاده، ترسیدم دوباره. گفتم نکنه بمیرم، نکنه واقعا مردم دیگه تموم شه، چون بیشتر نگران پسرم بودم. گفتم نکنه بمیرم دیگه نباشم، پسرم چی میشه؟ با همین ترسی که من این فکر رو کردم، دوباره برگشتم سمت جسمم. بعد چشممو باز کردم اون شب که کلا حالا اون ترس بماند، ولی همون که گفتم روح از گردنم خارج شد، تقریبا شاید 1 هفته من گردن درد شدید داشتم، از همون قسمتی که با درد خارج شده بود، همون قسمت درد میکرد. یک تایمی و تقریبا 1 هفته درد داشتم. خانم محبتی، شما بعد از این اتفاق آیا اون مشکلتون حل شد؟ اون موزلی که باش داشتید دست و پنجه نرم میکردید رفع و رجوع شد یا نه؟ میدونین میگم یه تایمی و چون خیلی ناامید بودم، الان که شرایط همه اینطوریه، خودتون در جریانین دیگه، همه از نظر روحی یه خورده به هم ریخته هستیم کلا تو شرایط الان کشورمون. منم همین حالت روحی و ناامیدی رو داشتم، ولی این اتفاق که افتاد، راستش رو بخوای خیلی امیدوار شدم، چون مثلا میگم هر چقدرم اعتقاد داشته باشی، من اعتقاد داشتم چون برنامه‌های شما رو از قبل دنبال میکردم، کلا برنامه‌هایی که مربوط به NDA من خیلی دنبال میکنم، اعتقاد داشتم، ولی بازم اون ته دلت میگی نکنه مثلا اینطوری نباشه. برای همین میگم خیلی با خدا صحبت میکردم، من یه تایمی و واقعا خیلی صحبت میکردم، یعنی در طول روز حتی جوری شده بود که من یک سره مینوشتم صحبتامو با خدا مینوشتم. بعد این جریان از اون حالت ناامیدی در اومدم دیگه، یه خورده برگشتم به حالت طبیعی، یه خورده حالت روحیم بهتر شده.
نه اینکه مثلا مشکلات که همیشه هست، ولی خب از نظر روحی چرا تاثیر داشت؟ چون چیزی رو دیدم، بالاخره من دنبال این بودم یه چیزی رو ببینم و مطمئن شم که این چیزایی که تحمل میکنیم و بالاخره جایی نتیجه‌ای داره دیگه. چون یه دوست دارم همیشه به من میگه که اومدیم این دنیا این چیزا رو تجربه میکنیم که روحمون پخته شه، روحمون بزرگ شه، بعد برگرده. میگم چون این روحمو خودم دیدم دیگه، الان اعتقاد 100% دارم که روح 100% هست. این چیزایی که میگن حتما هست. آیا همون مه یا دودی که فرمودید شمایل داشته، شمایل انسانی داشتش یا نه فقط صرفا یه دود، یک مه، یک چیزی بودش که شکل انسان بود، همین؟ شکل انسان بود. من چون از پشت داشتم میدیدم، از پشت سر، چون میگم من دراز کش که بودم به پشت، انگار روح من از همین حالتی بیرون میاد. خب از تنم که بیرون اومد، حالت نشسته چطوری میشه یک انسان میشینه، همین حالتی که ما نشستیم، همین حالتی نشسته بود رو جسم من، اومد بیرون. یعنی من حتی این حالت بیرون اومدنشم دیدم، با چشم داشتم انگار میدیدم، که میگم لحظه‌ای که از گردنم داشت میومد بیرون، اون دردی که از گردنم حس کردم، بعد اومد بالا این حالته تا به حالت نشسته در اومد. وقتی به حالت نشسته در اومد، من از پشت داشتم میدیدم اینو، دست و اینو ندیدم، ولی حالت جسم خودمون، سرم بود، بدن بود، ولی من دست ندیدم، چون میگم از پشت شاید داشتم نگاه میکردم، نمیدونم. ولی در حد، میگم الان من دارم براتون توضیح میدم، شاید 2 دقیقه، 3 دقیقه، 5 دقیقه طول بکشه. اونجا شاید در حد چند ثانیه، چند صدم ثانیه بود، در این حد به احساستون چی سرعت بود؟ بود. احساسم، میگم چون من همون شب تقریبا شاید 10 دقیقه یه رو قبلش این اتفاق افتاده بود و اونجا من اولش که متوجه نشدم، میگم من وقتی متوجه شدم، من فکر کردم حالت طبیعی، من اومدم از تختم پایین، اومدم تو آشپزخونه، رسیدم وسط آشپزخونه، متوجه شدم رو هوام، متوجه شدم جسمم نیست، خودمم انگار رو هوام. بعد این با ترس بود برگشتم، ولی این سری نه، این سری فهمیدم که داره روحم خارج میشه، رو متوجه نشدم، ولی این سری کامل متوجه شدم که این روح منو داره از بدنم میاد بیرون. میگم کردم چون من قبلش ترسیدم، نمیخواستم چشمام بسته شه، اصلا بدنم خیلی کرخت بود آقا شایان. یعنی در حدی که من هر کاری کردم، هر چی تلاش کردم دستمو بتونم تکون بدم، نتونستم. به همون حالتی که خوابیده بودم دوباره چشمام بسته شد. بعد دیگه همونجا چشمام بسته شد، دوباره روحم خارج شد. اینجا رو اطلاع داشتم، آگاهی داشتم که روحم از بدنم اومده بیرون. در حدی آگاهی داشتم که با خودم گفتم بذار برم ببینم چیزایی که میگن درسته یا نه، برم ببینم میتونم جای دیگه ای رو ببینم. بعد رفتم تو پذیرمو ببینم، رفتم تو اتاق همسرمو دیدم. یعنی اون لحظه من متوجه بودم که روحم از تنم خارجه، اینو میدونستم. نه اگه سوالی دارین من در خدمتم. نه من سوالی ندارم، فقط تنها چیزی که ازتون میخوام اینه که اگر عزیزان که دارن ویدیو رو میبینن براشون سوالی پیش اومد، امکانش هست بیان زیر ویدیو سوال خودشون رو بپرسن و شما مستقیما خودتون به سوالاتشون پاسخ بدید؟ بله، من همیشه تو کانالتون هستم، کامنتارم میخونم، دست شما در اگه نکنه. کاری از انجام میدم. تا انتشار یک برنامه دیگه، خدا نگهدار.